آره درسته. من با آبجیم درباره این مورد حرف میزنم. فریحه باشه حتما. آبجی بیاین غذا بخوریم. غذا هم میخوریم، اما اول همه حرفای من رو با دقت بشنوید. نفیسه کجاست؟ به اونم بگو بیاد. زنداداش. چی شده آبجی؟ از کسی اشتباهی سر زده؟ ببین پسر، وقتی هممون ارتباطمون رو با گیتی کاملا قطع کردیم، پس چرا الان بعضیا دوباره میخوان این ارتباط شکل بگیره؟ یعنی چطور؟ شما چی میخواین بگین؟ من نفهمیدم. اونایی که میخواستن بفهمن فهمیدن. منم اینو میدونم که اینجا بیشتر از یه نفره که حرف منو خیلی خوب شنیده و خوبم فهمیده. آبجی چرا انقدر حرفو میپیچونین؟ هرچی میخواین بگین و واضح بگین. حرف واضح اینه آقا، این زنداداشی تو که میبینی که خودشو خیلی ساده و مظلوم داره جلوه میده، این میخواد گیتی و بهادر رو دوباره به این خونه برگردونه. از این زنداداشت بپرس، برو ازش بپرس آیا این به اون خدمتکار دوزاری زنگ نزده؟ آیا بهش نگفته که بیاد اینجا از اقبال عیادت کنه؟ برو بپرس. آبجی من که تو فقط چی؟ برای تو که ما قابل احترام نیستیم. دخترت با یه خدمتکار فرار کرد و آبروی خانواده رو با خاک یکسان کرد، اما الان تو میخوای دوباره گیتی وارد این خانواده بشه؟ نه نفیسه، نه. اونی که رفته یعنی رفته دیگه. امروز که اقبال این وضع داره، باعث و بانیش اون دختر بی‌حیاست. من فقط میخواستم که اقبال دخترش رو ببینه. ببین داداش من تازه از کام مرگ برگشته، اما تو میخوای دوباره اونو بکشی. زنداداش، من چی دارم میشنوم؟ اصلا ازتون انتظار نداشتم. چطور میتونین همچین کاری انجام بدین؟ وای، چرا حالا فقط داری به اون میگی آقا؟ این زنت که جلوت وایساده، اینم تو این نقشه دست داشته. نسرین، من چی دارم میشنوم ها؟ نه داداش منور، نسرین توی این موضوع هیچ تقصیری نداره. تو دیگه ساکت باش. تو زنده بودن شوهرت برات مهم نیست اصلا. زنده بودن شوهرم برام خیلی مهمه، واسه همین میخواستم گیتی بیاد یه بار ببینتش. حرفای اینو میشنوی؟ این میخواد که گیتی بیاد اینجا اقبالو ملاقات کنه. اقبال از جهان آرا متنفره، همینطور از اون دختر بی‌حیاش. زنداداش لطفاً، صلاح و سلامتی داداش اقبال به اینه که دیگه هیچ وقت گیتیو نبینه. لطفاً حواستون باشه. सितम है खुदाया क्यों प्यार